تو سر خم میکنن در وقت توی همه. درسته؟ این نادرست است. سرخم کردن فقط در پیش الله سبحانه و تعالی میشد. ما بعضی حادثه های اینا کلین سلام میگن دیدگی هستیم، مثل رکوع هست یا قریبی از رکوع هست. انحنا یعنی سرخم کردن قریب مثل رکوع، بعضیش عینا رکوع هست. این کفر است و این شرک است، اجازت نیست. یعنی که به یک آدم اگرچه پدر باشدم روزی که از خانه پدر می رود سجده میکنه در جای ما. من اینه به چشمم دیدگی هستم. نه فقط رکوع، دختر در پیش پدرش سجده میکند. این کفر است، این شرک است. این عملها رو اجرا نکنید. اگر سجده به غیر الله به یگان کس اجازت میشد، هر آینه من امر میکردم زنها رو که به شوهراشان سجده کنند. به یگان آدم اجازت نیست سجده کردن. این از مدنیت دینی مقدس اسلام، این از آزادی انسان، که انسان یک شخصیتی هست که در پیش کسی سرخم نمیکنه جز الله تعالی. بنابراین این عملها رو اجرا نکنید. بگذار مردم خفه شوند، بگذار مردم گپ زنند. این یک چند دخترهای مثلا صاحب ستر و حجاب شوهر کردن، نه سجده کردن نه رکوع کردن، هیچی نشد. دیگر زنها هم همین خیر. از الله تعالی ترسید. فرزنداتون به شرک و به کفر تیله ندهید برای رازگی مردم و برای عرف و عادت. عرف و عادت وقتی که خلاف شریعت است و رد است به خودش، مقبول نیست. برادرای عزیز، در این مسئله ها سبوکی نکنید. نه سجده کنید نه رکوع به پیش کسی که نباشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که حضرت معاذ سفر شام کردن، در دیار شام نصرانی ها رو دیدن که به رهبان های و عالم های خود سجده میکردن. بعد آمده به پیامبر صلی الله علیه و سلم سجده کردن. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم لا تفعل، نکن. این گفتن اجازت نیست. اگر برای کسی اجازت میشد فقط من اجازت میدم برای زنها به شوهراشون سجده کنن، لیکن همین هم اجازت نیست. کدام زن به شوهرش سجده کنه او هم کافر میشه. لیکن فقط این مرتبه و حق و بزرگی شوهر را میفهماند این حدیث. به یگان کس اجازت نیست که ببینید در پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم سجده کردن ممکن نیست. برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم شرک است. فقط باید الله تعالی را پرستش کرد. عبادت ها را به غیر الله صرف نکنید. کسی که یک عبادت به غیر الله صرف کند و از دین میبراید. بنابراین خالصا لله عبادت ها را فقط به خاطر الله انجام دهید، نه به خاطر آدم ها. و این سجده و رکوع عبادت است.